برنامه شومی روز از رادیوی امروز. دوستان من ادامه دارد برنامه شومی روز روی موج 107.4 FM در بخش مهمون. خوب بیت بازم پیامک نظر میکنیم. 26 گفته است که سلام شما بخیر پای فیضگل. همون سالهای قبلا که چند سال دوران است من فکر میکنم که الکی فکر میکنم که پای بردن میدونن 16. بله 16. سلام علیکم اکای نوروز، من اپای مهربانم فیضگل رو خوش آمدید میگم. این 7242 چه رقم آخر تلفن امروز بس یک سرود مادر زمزمه کند. تشکر زیاد. تمام هستی جانم، بدیل امید و ارمانم، صفا بخشنده ای جانم، توی مادر صفا بخشنده ای جانم، توی مادر البته مادر. بله بهترین. خب چه رقم آخر تلفن همراه 81784 گفته است که سلام علیکم به هر دوی مهمانان برنامه شما و من از هر دوش یک سوال دارم که باری عاشق شدند. چرا نه؟ در دوره سن 18 سالگی هم عاشق میشن. من همون عین عاشقش همون سنه. شما عاشق شدید یا که نه؟ قدم شما عاشق میدونید چی است؟ من مرا قطعی میچ نمیگرش که مالوی کس نمیگرم. خب اینجا 6128 گفته است سیاه که گفته هیچ که نمیگرست که چرا شما سبزی نرنگ هستید و پسرتون سفید؟ آخه برای خیلی او کسلوک مدعو نیسته. بله چای میخوریم هم میخوریم. خب 6124 گفته است که سلام به شما نوروز جان، خواهش من از قدم همین است که 4 مصرع سرود اپای فیضگل رو زمزمه کند. مرحبا. امورا پیشاکی نمیگویم. کدام سرود داشتم میخونید شما؟ بخون بچه را بخونو که دختان نه نوز ای دختری نه نوز. سلامت باشید بهترین. و بازم نظر میکنیم با دیگر پیامکو. خب گفته است که اپای فیضگل از شما یک خواهش داریم. بله. خواهش ما همین است که ماهی آینده ما توی داریم، اگر مخفی نباشد رقمتون از روی برنامه گیرم و با توی ما رایگان اومده خدمت میکنید گفته است. البته گیرین البته. 3138 سلام اکای نوروز، مهمون شما رو خوش آمدید میگوییم. زنده باشد خیلی خنداندن. سرایا مخلص اپای فیضگل، آوازش خسته نباشد. تشکر زیاد سرایا جان. خب من فکر میکنم که اپای فیضگل کمی سراسیمتر هستن و سوال رو به نفر بدهیم. بازم به مهمونی دعوتشون کردن. 7071 گفته است که سلام امرو به مهمونان شما میرسونم و به فیضگل یک سوال دارم. فیضگل در زندگی کدام لحظه بود که مشکل ترین بود برایش؟ سلامت باشید. لحظه های مشکل ترین این از دست دادن مادری عزیز و از دست دادن جگربندی خویش که فرزندی اپام رو من کلان کردم. 25 سال داشتم و او رو از دست دادم. پدری مهربانم رو از دست دادم. همین و لحظه های مشکل ترین حیات من همین بود. بله یعنی برای شما. بله. و 2345 گفته است که سلام اکا جون، سلام دیگر به دوستم گلبرگ نوروز. شما زیبی رادیو سلامت باشید. زیبی رادیو گفته است تشکر زیاد. 4857 سلام برادر نوروز، یک شنونده دومی شما جمعه خون هستم. از خواهش دارم اما سرودی یک سرود درخواست کردن و من از شما باز یک خواهش دیگر کردن که 4 مصرع سرود زمزمه کنن. اما من فکر میکنم که اگر اما سرودی عاشق میگویی و از من نمیگیری خبر میشد بسیار خوب میشد. سلامت باشید. برای اینکه نوروز جان این سرود رو دوست می‌دارد. بله.
خود نوروز جان دوست می‌دارد اول بعداً بعد فکر می‌کنم مخلصان. سلامت باشید. عاشقم میگویی و عاشقم میگویی و از من نمیگیری خبر وعده های خامی تو کرده مرا خونی جگر وعده های خامی تو کرده مرا خونی جگر. اکنون از قدم خواهش میکنیم که سرود السلام علیکم چور میسیره مرحمت. همه تو میتن در سر ما میزنه. مرحمت. السلام علیکم السلام عید که یارو ہے پایا. السلام علیکم السلام عید که یارو ہے پایا. مبارک عید و مبارک مبارک عید و مبارک مبارک عید و مبارک مبارک عید و مبارک. سلامت باشید بهترین. و سوال دیگر بید یک زنگ تلفنی قبول بکنیم 1100. الو سلام علیکم. سلام علیکم. نوروز جان شما خوبه؟ حال شما خوبه؟ سلام. بخیر. شما مهمانای شما بخیر. سلامت باشید. و زنده باشین. آقای فضل جان یک خواهش دارم. بله بله گوش میکنم برادر عزیز. من اول آقای فضل جان دیت خانه دویت خونه با همراه قدم ها بهترین سوال. مرحمت سلامت باشید. تشکر زیاد. خونو میمره نگرفت کو نه دویت معنی اونو دارد که هر دویت ها بعد درست هر آخی. گفتنی در نظر دارد که حالا نه. ما تیار نیسته. نمیگیم فانا داره بخدا ما تایارم دارم یا دقیقه همون جورا وقتمون نگیریم. خب نوری دیدگانم گوهری چشمانم گوهری چشمانم من به تو پزمانم یاری قدردانم یاری قدردانم. من به تو پزمانم یاری قدردانم یاری قدردانم. بهترین سلامت باشید. و من فکر میکنم که این از عهده شش مقام هم همین از عهده شش مقام هر نفر استفاده که برایت اون تمامی نوروز ژانرها رو جان من فکر میکنم که وقتی که میگوین که انسان رو در سفر میشناسی بله و انسان رو در دوستی قوی میشناسی، قدم جان با همین راهی که با دل مردم خود رو جای کرده است، نه بسیار سرودهای با منطق، سرودهایی که از شاعران کلاسیک و سرودهایی که من بسیار با قدم جان شیشتیم در یک محفل، بسیار یعنی چی گویم رپرتواری بای دارد. لیکن باز هم گفتین در اول که خنده یعنی که خنداندن مردم این یک چی میبخشد به مردم، باز یک صحت سلامتی میبخشد و قدم جان هم میخندوند و هم سرود میخوند و هم مردم از دیدن قدم جان یعنی که حلاوت میبرن. باور کنید. سلامت باش فایده جان کار میکنی روز بوزو فرمکنی میبرن. خیشم هم خیلی تعریف نکنم. خب این جای تعریف نه. نه خیلی من میدونم ما میدونم چیزی که همین عمیق بود درست گفتی بود خیلی. خب میتونید قدم شما یک لطیفه بگید؟ ما؟ بله. فایده گل تو بگو. تو آماده شدنی
یعنی که قدم لطیفه بسیار است. بگو اما باور میکنید؟ دختر مرتب رو چند ممکن؟ انا معلومه دستگیری ممکن؟ نه خیلی بسیارتر لطیفه رو که قدم دوست میدارد. بله لطیفه ما اون کرد گفته بودیم برنامه دا بله بودیم، یعنی که لطیفه ها بسیار گفتیم، افسوس که موج نبود، مردم ما رو گوش نکردن. بله و امروز باز نوروز جون از شام پگاهی ما رو از خواب بیدار کرده که بله. موج نبود، امروز اپا جان تشریف می آوری بله و من نیز بسیار هم نوروز جان رو همچون فرزند، همچون دادری عزیز دوست می‌دارم و نمیخوام سخنش رو در زمین مونم. و امروز با ما قدم رجا کردیم با همراهی قدم جان عزیز قدمی بله. قربان 7506 گفته است که سلام آقای نوروز، مهمانان شما رو خوش آمدید میگویم با قدم قربان. این یک سوال است، من فکر میکنم شاید در خاطرتون هست یا اینکه نه. گفته است که خوش آمدید میگم با قدم قربان. یک سوال دارم که با یک معرکه دعوت کردنشون، بعد یعنی در اخیر بزرگ کارمون گفته است و صاحب معرکه خب اون معرکه رو خوب پیش برده ایستاده بودن و یک خبر رسید که یکی از همسایه ها درگذشته است و خب این خبر دروغ بود. بعد دیگر با فکرم در خاطرش نیست، گفته است در همون حالت قدم چیکار کرده بود، یا که شاید به تویدار معقول نشده بود مثلا با صاحب معرکه، یا که قدم خفه شد از معرکه رفت، چگونه شد؟ نه وجود که ما گفتن که همتری همسایه مرد، ما گفتم که اکنون بعدم کنم یک کس نمبرو چی فیزه روز با قواد نه. بله بعد اون همسایه شداره گفتم یک هفته پس مرده بودن. بله خب در مورد یک سرود دارید، یک سرود شما نمیدونم کدام سرود در خاطرم نیست خوانده بودید و بعداً فهمیدیم که اون سرود در مورد یک نفری نمیدونم خودتون گفتید یک پیرزن بوده است، بعد خبردار شدید خود شما نقل کرده بودید. نمیدونم معنی سرود از شما پرسیدم، گفتید من نیز نمیدونم و بعد از کسی دیگر فهمیدید که این سرود معنیش درباره یک دختره بله. گفتم بله من در سامانه یوتیوب تماشا کرده بودم. کدام سرود بود؟ در قرقیزستان نه در جرگاتو. بله بله چگونه بودم؟ کدام سرود بود؟ در جرگاتو ما گفتیم خیمو گفتم که ما از یادش میکنیم که اون خیلی سند کار خیلی همین سند سرحد نداره. بله فایزگل هم خیلی است. ما همین بدایش از یاد میکنیم خیلی که معنی شخصی اون سرفروش بروم. بعد همین جدا همون نکو گرستان گرفت. باید خدمونده ری پیرده داخل میشه. بعد جدا دونه میشه. و گرستان گرفت. ما گفتم چیکار که گرسته سوز. این باید دبوره از نه که قای گولکش ماشین زبده دبوره هم داره. اون نداره. همین خیلی دلم سوخی. خب کدام سرود بودم میدونی؟ مشکل بود دلم نمتری برو میزنه. خب تو کار میکنی نورجون همه را میگریونیده. خب چه رقم خیلی تلفن امراش درک با علمایی بده یک زنگ تلفنی قبول میکنیم. الو سلام علیکم. سلام علیکم. مراد علی هستم از شهر وحده. شما رو میشنویم مراد علی. مهمانای شما رو خوش آمدید میگم. سلامت باشید. سلامت باش. با فایزگلی همسین ما. سلامت باشید. بله مرام شناختم. ما هم مشتاقیم همسین پای ادو بچه ها خطی. همین سرودای فایزگلی بسیار پازمان شدیم. بله سلامت باشید. انا با در همین دوری همین مکتبی هم بسیار سرودهای هندوگی هم میخوند. یا خواهش داریم که یک 4 مصرع اینو سرودهای هندوگی بگیری. همچنین آتای ما همچه اشتاگه و بسیار وای آتای فایزگل وای را حرمت میکنن. زرینه قهر و سلامت باشید. بله. وای هم سلام گرم جوشان خود را رفونده استاده است. سلامت باشید. وای هم خواهش کرد که همین دوره مکتبی بسیار در بوستانا که ما یکم جورا میگریسیم از خاطر فایزگل. بله یک 4 مصرع همون سرودای هندی همیاب بسیار چکرده. سلامت. درخواست کردن. سلام باشید مرام. بار دیگر همسیفای عزیزم یک روحیت میبخشد وقتی که همسیف بله دوره هایی که مکتبی به یاد میرسد. تشکر زیاد مراد جان به همه همسیفانم بازم سلام گرم و جوشان میرسونم. من با همراهی برادرم بختیار جان سرودای هندی میسرودم. مرحمت. رهو گرمی تو دل دوبی جو بهر تو یه جیوگی
जिगर जाऊं ये दर्द को तुझे सोचो तुझे तोंदू न बिंदिया में न पायल में न मेहंदी में न काजल में न हंसने में न रोने में न जगने में न सोने में तेरे बिन तेरे बिन तेरे बिन तेरे बिन ये दिल कहे नहीं लगता नहीं लगता नहीं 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 लगता नहीं लगता नहीं लगता नहीं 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 लगता दिल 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 नहीं लगता नहीं लगता नहीं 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 लगता قدم قربان چی گفتن این به زبان تاجیکی اگر ترجمه کنه؟ این اخیرا من ترجمه کنم بدرک بالام بود مراد ما هم سیمتونم زور سیمتونم ما کلم من یک حادثه را نقل میکنم وقتی که مروجان شما لطیفه گفتید این همچون لطیفه شده بود در صنف هشتم میخوندیم مروجان سردور صنف ما بودند بعد مروجان از پیش میشتن ما که کم کم اونقدر فنو را نغز نمیدونستیم قفوتر میشتیم بعد یک دو سه بار گفتم که مرو جان امون کنترولیت در وقتی وای بود اگزامین همیشه گشته گفت در پیش همه حکمانو که نخونی سرودخونی کم کنی نمیشود درسو تخونی بعد من همه طفلیم رو برآورده و به سر مرود یک تا زدم الان دردش تو حاضر هست من دردش تو حاضرم هست آخرا که سرش در یک پروموشن کنه سلام باشید این شوخی های دورای معاون مکتب خونی بله بیل بوز یک زنگ دیگر است سلام سلام علیکم سلام علیکم یک شام زیبای زندگی بخیر اکای نوروزان مهمانان شما را خوش آمدید میگم سلام این اکای خدم جان را از خود ولایت ختلان به خاندان هر یکی ما خوش آمده سلام باشید و تشکر به این برادر گفتی اپای فیضی گل یوسفی این اکای قدم هم در همون توی مرکه هم کنسرت میکند هم حج میکند باید انم توی دوره اینا دو طرف هم مبلغ تیان انا مالادیس بعدن اکای خدم جان یک سرود دارد با نام پیش میگم پیشکای دره را انا می را 4 مصرع بخونه فیضی گل جان به شما یک پیشنهاد دارم با شرکتی بابیلون را اضافه کرده او همون سرودایی که داشتید با گشترکمون سرودهایتون رو در شرکت پرسید که ما در بودکای دیامون مونیم سلامت باشید بله به یک سرود دارد با نام دردم دوان نمیشد اینه به نوروز جان گفتم گفت این سرود به یادم نیست من چون غم دارم غم همینه 4 مصرع برای نوروز جان بخونه بخیر در امان خدا باشید سلامت باشید خب اینجا یک سوال دیگر است 3343 گفته است که همین سرودهای هندویی رو اکای قدم قربان از کدام منبع‌ها گرفته میخواند سرچشمش مثلا از کجا میگیرید شما دسترسی به اینترنت ندارید از فیته ها میگیرید از کجا میگیرید که میبوفید چی همین دیسکو رو میگیریم تماشا میکنیم فتان میگیریم او سرودایی که ما میگم آی دوره ها سایز نیه بله هندی سایز ای وزیرش خانه نفهمو های خب پیشنش فهمو بود بله خب شما با فدراسیون روسیه خب من بیاد اولا با پای فیضگل فرصت خیلی هم فکر میکنم علاقه ساعت 19 و 20 دقیقه و اپای فیضگل اشاره کرده استودان که من رو جواب دهید وقت نیست و من در اخیر با اپای فیضگل خداحافظی میکنیم و گفتنی هستیم که در اخیر شما چی گفتنی هستید بار دیگر قدم جان خیر مقدم میگویم سلامت باش که باور کنید تو با همینجا رسیدن ما در درون ماشین ما با تلفن گپ زده اومدیم و در رو من فقط خندیده اومدم البته من در سر چنبرک ماشین تلفن رو نه در و بلنگویکش مونده گپ زده اومدیم و خوش آمدید میگویم و با تمامی کارگردان برنامه امروز شام روز رو مبارک باد میگویم با باز هم با نوروز جان مهربان دادری عزیزم تشکر میگویم که البته ما رو دعوت میسازد و هنرمند با کی هست با مردم است با مخلص است و مخلصانم رو خیلی زیاد دوست دارم و تمنا میکنم که تاجیکستان بیشتاسای ما همیشه گلگوشکوفان باشد مردم عزیز ما همیشه سربلند و خانه آباد باشد و امروز که با یک سیاست خیرتمندانه پیشوای معظم ملت با بسیار گلگوشکوفان شهرمون یعنی محترم رئیس شهر قدر بینید که زیبایی است و میخواهید که هیچ گاه و هیچ وقت از شهرمون به بیرون نبراییم